همیشه گرسنه اید؟ گرسنه نیستید اما میل به خوردن دارید. گرسنگی واکنش طبیعی بدن به نیاز به غذاست. وقتی گرسنه اید معدتون قار و قور میکنه یا سردرد میگیرید. تحریک پذیر میشید و نمیتونید تمرکز کنید. اگه اینطوریه در این ویدیو 14 علت اصلی گرسنگی همیشگی شما رو با راهکاراش بررسی میکنیم. پس تا انتهای ویدیو با من در کانال پرش همراه باشید. دلیل اول، پروتئین کافی مصرف نمی کنید. پروتئین باعث کاهش گرسنگی میشه و به شما کمک میکنه کالری کمتری مصرف کنید. پروتئین هورمون‌های سیری رو افزایش و هورمون‌های گرسنگی رو کاهش میده. بنابراین اگه شما به اندازه کافی پروتئین نمیخورید، مکرر احساس گرسنگی میکنید. طبق تحقیقات صورت گرفته، افرادی که پروتئین بیشتری دریافت میکنن احساس سیری بیشتری دارند و افکار وسواسی کمتری در مورد غذا خوردن دارند. اکثر غذاها دارای پروتئین نیز هستند و گنجاندن یک منبع پروتئین در هر وعده غذایی از گرسنگی مفرط شما جلوگیری می‌کند. منابع اصلی پروتئین شامل گوشت مرغ، ماهی و تخم مرغه، اما لبنیات، حبوبات، آجیل، دانه‌ها، مغزها و غلات کامل هم حاوی پروتئینند. به هر حال پروتئین نقش اصلی رو در تنظیم هورمون‌های گرسنگی بازی میکنه و اگه شما همیشه احساس گرسنگی میکنید، ببینید آیا به اندازه کافی پروتئین مصرف میکنید یا خیر. مقدار مصرف پروتئین به ازای هر کیلو وزن بدن حدود 75 گرم هست. یعنی یه فرد 60 کیلویی در روز 45 گرم پروتئین باید مصرف کنه. توجه داشته باشید یه دونه تخم مرغ بزرگ 50 گرمی 6 گرم پروتئین داره و 140 گرم سینه مرغ 38 گرم پروتئین داره. اگه تا اینجا با ما همراه بودید دکمه لایک رو بزنید. لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری بتونن این ویدیو رو ببینن و جدا از اون اگه تا به حال کانال ما رو سابسکرایب نکردین همین حالا این کار رو انجام بدید. دلیل دوم، به اندازه کافی نمیخوابید. خواب کافی برای عملکرد صحیح مغز و دستگاه ایمنی بدنتون لازمه و اگه به اندازه کافی و خوب بخوابید خطر بیماری مزمن مثل بیماری قلبی و سرطان رو کاهش میدید. در مورد درمان بیخوابی ویدیویی که لینکش رو تو دیسکریپشن میذارم حتما ببینید و نظراتتون رو به ما بگید. به هر حال خواب کافی یک فاکتور اساسی در کنترل اشتهاست، چون به تنظیم هورمون تحریک کننده اشتها یعنی گرلین کمک میکنه و به همین دلیله که شما هنگام کمخوابی بیشتر احساس گرسنگی میکنید. خواب کافی سبب ترشح سطح کافی هورمون لپتین یا همون هورمون سیری میشه. در کل برای اینکه سطح گرسنگی خودتون رو به خوبی مدیریت کنید توصیه میشه حداقل 8 ساعت خواب بیوقفه در شب داشته باشید. دلیل سوم گرسنگی بیش از حدتون ممکنه مصرف بیش از حد کربوهیدرات‌های تصفیه شده باشه. کربوهیدرات‌های تصفیه شده به شدت فراوری شده اند و فیبر، ویتامین‌ها و مواد معدنی خودشون رو از دست داده اند. محبوب ترین کربوهیدرات تصفیه شده آرد سفیده که در بسیاری محصولات درست شده از غلات مثل نان و پاستا یافت میشه. نوشابه ها، آب نبات و محصولاتی که توی اونا قندهای فراوری شده هست جزء کربوهیدرات های تصفیه شده به حساب میاد. کربوهیدرات های تصفیه شده فیبر ندارن یا خیلی کم دارن. بدنتون اونا رو خیلی سریع هضم میکنه و شما سیر نمیشید و هی گرسنه میشید. و قند خونتون هم سریع بالا میره و بعد انسولین تو خونتون بالا میره. انسولین مسئول انتقال قند به سلولاست. انسولین سریع قند رو از خونتون برمیداره و این باعث میشه قند خونتون به طور ناگهانی بیفته که بهش هایپوگلایسمی میگن و افت قند خونتون به بدنتون سیگنال میده که دوباره غذا نیاز داره و باعث گرسنگی شما میشه و این دلیلیه که اگه مصرف کربوهیدرات‌های تصفیه شده بخش منظمی از رژیم غذایی شماست اغلب یا همیشه احساس گرسنگی میکنید. حالا اگه میخواید مصرف کربوهیدرات‌های تصفیه شده رو کاهش بدید به جای این مواد غذایی سبزیجات، میوه‌ها، حبوبات و غلات کامل رو جایگزین کنید که سرشار از کربوهیدراتن اما سرشار از فیبر، ویتامین‌ها و مواد معدنی و آنتی اکسیدان هم هستن و گرسنگیتون هم کاهش میدن. دلیل چهارم که همیشه گرسنه‌اید ممکنه این باشه که رژیم غذاییتون چربی کمی داره. خوردن چربی ترشح هورمون‌های سیری رو افزایش میده و چون هضم چربی کنده بنابراین در معده بیشتر میمونه و شما احساس سیری میکنید. حالا اگه رژیم غذاییتون داره چربی خیلی کمی باشه میتونه دلیلی بر گرسنگی‌های مکرر و میل زیادتون به خوردن کربوهیدرات و شیرینی باشه. غذاهای مغذی و دارای چربی رو میتونید در رژیم غذاییتون بذارید، مثل غذاهایی که سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 هستند که شامل ماهی سالمون، ماهی تن،
ماهی ساردین، گردو، بذر کتان، آووکادو، روغن زیتون، تخم مرغ و ماست پرچرب میشه. به هر حال اگه چربی کافی رو به اندازه نخورید همیشه احساس گرسنگی میکنید، چون که چربی فرایند هضم غذا رو کند میکنه و باعث افزایش ترشح هورمون‌های سیری میشه. و در نظر داشته باشید که شما از همه گروه‌های غذایی باید به اندازه مصرف کنید و چربی هم جزوشونه. دلیل پنجم گرسنگی همیشگیتون ممکنه این باشه که به اندازه کافی آب نمی نوشید. آب برای سلامتی واجبه. آب باعث سیری شما میشه و اگه قبل از غذا مصرف بشه اشتهای شما رو کاهش میده. آب به سلامت مغز، قلب، پوست و دستگاه گوارشتون کمک میکنه. به هر حال آب نقش اساسی در سلامت کلی شما بازی میکنه و علاوه بر اون اگه هی گرسنه میشید شاید مصرف آبتون کمه و برای همین هر وقت گرسنه اید 1 یا 2 لیوان آب بنوشید تا متوجه بشید که آیا فقط تشنه بودید یا گرسنه، چون که احساس تشنگی میتونه در بدن با احساس گرسنگی اشتباه بشه. دلیل ششم که ممکنه همیشه شما گرسنه اید اینه که رژیم غذاییتون ممکنه بدون فیبر باشه یا فیبر کمی داشته باشه. اگه رژیم غذاییتون فیبر کمی داشته باشه شما دائما احساس گرسنگی دارین. دلیلش هم اینه که غذاهای فیبردار سرعت تخلیه معده رو کاهش میدن، یعنی هضمشون نسبت به غذای کم فیبر بیشتر طول میکشه. فیبر غذاها هم به 2 نوع قابل حل در آب و غیر قابل حل در آب تقسیم میشه که محققان به این نتیجه رسیدن که اونی که در آب حل میشه سیر کننده تر از اونی که در آب حل نمیشه. جو دوسر، بذر کتان، سیب زمینی شیرین، پرتقال، کلم بروکسل دارای فیبر قابل حل در آبند. فیبرهای حل شونده در آب وقتی در روده شما با آب حل میشن حالت ژل مانندی به خودشون میگیرن و علاوه بر کاهش احساس گرسنگی قند خونتون رو کاهش میدن و خطر بیماری قلبی، دیابت و چاقی رو هم کاهش میدن. اما فیبرایی که با آب حل نمیشن دست نخورده از دستگاه گوارش شما عبور میکنن و فقط نقش حجیم کننده رو دارن و به سرعت عبور غذا و مواد زائد از روده شما کمک میکنن. برای اینکه مطمئن شید فیبر کافی مصرف میکنید از میوه ها، سبزیجات، آجیل، دانه ها، حبوبات و غلات کامل در رژیم غذایی خود استفاده کنید. و اگه فیبر کمی در رژیم غذاییتون باشه همیشه احساس گرسنگی دارید، چون فیبر نقش مهمی در کم کردن اشتها و احساس سیری در شما داره. دلیل هفتمی که دائما گرسنه هستین اینه که فکرتون مشغوله و هی میخورید. اگه شما زندگی پرمشغله‌ای دارین ممکنه دچار این حالت بشین و بدون اینکه گرسنه باشید غذا بخورید و این به سلامتی شما صدمه میزنه، چون کالری بیشتری دریافت میکنین و افزایش وزن و عوارض بعدی اون دچارتون میشه. محققان دریافتن که تو این حالت فرد ممکنه 48% بیشتر از وقتی که فکرش مشغول نیست غذا مصرف کنه. توی این وضعیت توصیه میشه اولا علت مشغولیت فکریتون رو درمان کنین و در مرحله بعد موقع غذا خوردن از کار با دستگاه الکترونیک مثل موبایل و تلویزیون و غیره که حواس شما رو پرت میکنه دوری کنید. دلیل هشتم پرخوری اینه که زیاد ورزش میکنید. افرادی که زیاد ورزش میکنن کالری زیادی رو میسوزونن و طبعا بیشتر از بقیه گرسنه میشن. تحقیقات نشون داده که افرادی که به طور منظم ورزش شدید میکنن متابولیسم سریعتری دارن، یعنی کالری بیشتری در زمان استراحت نسبت به افراد عادی میسوزونن. دلیل نهمی که زیاد گرسنه میشید اینه که زیاد الکل مینوشید. تحقیقات نشان داده که الکل هورمون‌های کاهش دهنده اشتها مثل لپتین رو مهار میکنه، مخصوصا وقتی الکل رو با غذا مصرف میکنید. در کل افرادی که الکل بیشتر مصرف میکنن نسبت به اونایی که کمتر مصرف میکنن تمایل بیشتری به خوردن غذا، مخصوصا غذاهای پرچرب و نمکی دارن. برای کاهش احساس گرسنگی همیشگی بهتره الکل رو به اندازه مصرف کنید یا به طور کامل مصرف نکنید. دلیل دهمی که همیشه گرسنه هستید اینه که کالری زیادی از نوشیدنی ها دریافت میکنید. اگه مصرف اسموتی ها، شیک ها و سوپ ها در رژیم غذاییتون زیاده ممکنه بیشتر از زمانی که غذاهای جامد مصرف میکنید گرسنه بشید، چون که مایع سریعتر از غذاهای جامد از معده شما عبور میکنه و به تبع شما زودتر گرسنه میشید. دلیل 11 که همیشه گرسنه اید اینه که بیش از حد استرس دارید.
مشخص شده که افزایش استرس باعث افزایش اشتها میشه. کورتیزول هورمون استرسه و افزایش کورتیزول باعث افزایش احساس گرسنگی هم میشه. به همین دلیل اگه استرس زیادی دارید متوجه گرسنگی همیشگی خودتون میشید. برای کاهش استرس هم روش‌های زیادی وجود داره که ورزش و تنفس عمیق رو بهتون پیشنهاد میدم. دلیل 12 گرسنگی همیشگی اینه که داروهای خاصی مصرف میکنید. یعنی داروهایی که اشتهاتون رو افزایش میده یا عوارض جانبی اون افزایش اشتهاست. داروهای آنتی سایکوتیک مثل کلوزاپین، اولانزاپین، داروهای ضد افسردگی، کورتون‌ها، داروهای ضد تشنج و سر، داروهای دیابت مثل انسولین از جمله این داروها هستند. اگه فکر میکنید مصرف داروها باعث افزایش اشتهای شما شده با پزشک خود مشورت کنید تا شاید داروهای جایگزینی برای شما تجویز نماید. سریع غذا خوردن دلیل 13میه که شما همیشه گرسنه هستید. تحقیقات نشان داده افرادی که سریع غذا میخورن در مقایسه با افرادی که آهسته غذا میخورن تمایل به خوردن بیشتر دارن و احتمال افزایش وزن و چاقی در اونا بیشتره. آهسته غذا خوردن و جویدن کامل به بدن و مغزتون زمان میده تا هورمون‌های ضد گرسنگی و کاهش اشتها ترشح بشن و شما احساس سیری کنید که این کار در سریع غذا خوردن به تعویق میفته و شما دیرتر احساس سیری میکنید. توصیه میشه برای آهسته غذا خوردن قبل شروع به خوردن غذا چند نفس عمیق بکشید و قاشق یا چنگالتون رو بین لقمه ها پایین تو بشقابتون بذارید و بعد از جویدن کافی لقمه‌تون دوباره قاشق یا چنگالتون رو بردارید. دلیل آخر و 14 این که شما همیشه گرسنه‌اید ممکنه این باشه که شما بیماری زمینه‌ای داشته باشید. یعنی گرسنگی همیشگی ممکنه علامت یه بیماری باشه. گرسنگی مکرر علامت اولیه ابتلا به دیابته که میتونه با علائم دیگه‌ای مثل تشنگی بیش از حد، کاهش وزن و خستگی مفرط همراه بشه. پرکاری تیروئید هم باعث گرسنگی مکرر و همیشگی میشه چون که در این بیماری تولید زیاد هورمون تیروئید باعث افزایش اشتها میشه. افت قند خون یا هایپوگلایسمی هم ممکنه باعث گرسنگی همیشگی شما بشه. مخصوصاً وقتی که برای مدتی غذا نخورده اید سطح قند خونتون پایین میاد یا وقتی که شما رژیم غذایی سرشار از کربوهیدرات‌های تصفیه شده و قند دارید. به هر حال افت قند خون در دیابت نوع 2، پرکاری تیروئید و نارسایی کلیه و سایر بیماری‌ها هم ممکنه بروز کنه. افسردگی، اضطراب و سندرم پرمنسترول یا سندرم پیش از قاعدگی هم باعث گرسنگی بیش از حد میشه. توصیه میشه اگه فکر میکنین هر کدوم از این بیماری‌ها رو ممکنه داشته باشین با پزشکتون در موردش مشورت کنین تا بهترین راه درمان رو براتون تجویز کنه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. برای بهتر شدن این کانال نظرات خود را کامنت نمایید و اگه این ویدیو براتون مفید بود اونو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. تا برنامه بعد، بدرود.